چگونه از زردی سیاه در امان بمانیم؟ بیشتر در این مورد از دکتر صاحب میشنویم که بس تصویر رو هم تقدیمتون کرده ایم. و دکتر صاحب سلام، صبح بخیر، خوش آمدید. خیلی ممنون، صبح شما و از دستندرکاران عزیز برنامه‌تون و تمام هموطنان عزیزی که بیننده برنامه زیبایتان است بخیر باشه. امیدوار هستم روزتان مملو از شادی ها باشه. زنده و سلامت باشین دکتر صاحب. دکتر صاحب، میخوام در مورد اینکه چگونه از زردی سیاه در امان باشیم بیشتر از شما بشنویم، اما چه خوب است که در نخست یک مقدمه داشته باشیم. متاسفانه در جامعه ما شما یک سلسله عقاید نادرست در مورد زردی سیاه وجود داره. اکثر افراد تو فکر میکنه که وقتی یک فرد زردی سیاه داشت حتما باید زردی پیشش تأسس کنه، طریقای انتقال مردم درست در موردش معلومات نداره، یک فرد در یک خانه زردی سیاه داره، کسای دیگه که در تماس با ای هستن واکسین نمیکنن، اگر یک زن به طور مثال زردی سیاه می داشته باشه شوهرش خود واکسین نمیکنه، و در کل عقاید نادرست متاسفانه در جامعه ما شما در مورد از این مرض وجود داره. اول همین نامگذاری معمولی که در جامعه ما شما شده چیزی در طبابت تحت عنوان از این ما نداریم که زردی سیاه و سرخ و جگری و نارنجی و گپا، فقط به اساس امو عرفایی که در جامعه وجود داره این نام ها بر از اینا گذاشته شده، ولی در دید علم طبابت ویروس های مشخصی وجود داره که اینا بسیار زیاد تمایل به جگر دارن، اگرچه سیر سیستمیک می داشته باشد تمام قسمت های بدن را امکان داره معوف کنه، ولی بسیار علائم و دریافت های کلینیکی متبارزش در جگر در نزد یک فرد تأسس می کنه. ما شما هپاتایتس های A داریم، B داریم، C داریم، D داریم، E داریم که معمول ترین از این را در افغانستان امی هپاتایت B و C تشکیل می ده که به هپاتایت B ش مردم زردی سیاه می گه و به هپاتایت C ش مردم زردی سفید می گه، ولی خوب است که ما ویرال هپاتایتس B و ویرال هپاتایتس C بگوییم که امو اصطلاح علمی و دقیقش باشه. موضوعی که بسیار جات مهم هست این ویروس ها خصوصا هپاتایتس B سه طریقه انتقال داره، یعنی از یک فرد ملوث به فرد سالم به سه شیوه انتقال میکنه. یک، از طریق مقاربت های جنسی نامسئول از فرد ملوث امکان داره به فرد سالم انتقال کنه، خصوصا کسایی که شریک های جنسی متعدد می داشته باشن اینا در معرض بیشتر خطر قرار دارن. دوم، در وقت ولادت از یک مادر ملوث به نوزادش انتقال می کنه، فقط در وقت ولادت، ولی فراموش ما نشه که اگر یک مادر زردی سیاه می داشته باشه می تونه به شکل مسئول نوزاد خود شیر بده، یعنی ثابت نشده که زردی سیاه از مادر به نوزاد از طریق شیر انتقال کنه، فقط در جریان ولادت وقتی که خون ملوث مادر با خون جنین در وقت قطع عمو بتر مثال سوره یا ناف به تماس می آیم. و طریقه دیگه اش عبارت است تماس با خون و محصولات خون ملوث ولو به هر شیوه که باشه، مثلا یک فرد معتاد از سرنجای متکرر استفاده میکنن، از سرنجای ملوث استفاده میکنن، یا اینکه مثلا فرد به آرایشگاه میره و وسایلی که به خاطر تزیین است یک بار مصرف نیست، در چند نفر به شکل مشترک استفاده میشه، پلایی که در سرمانی هست، اینا در کل به مجردی که خون ملوث را با خون فرد سالم به تماس آورد امکان داره ویروس را به فرد سالم انتقال بده. مریضا در مرحله ابتدایی امکان داره وقتی که مصاب به زردی سیاه میشن این در کل سه کلینیک را ایجاد میکنه، یعنی به این مفهوم در ابتدا امکان داره مریضا اکثرا اسیمپتوماتیک باشه، یعنی اصلا عرض نداشته باشن، اصلا شکایت نداشته باشه، فرد زردی سیاه داره ولی خبر نیست. دوم، امکان داره بعض اوقات در مرحله حاد یک سلسله دریافتای کلینیکی پیش مریضا به وجود بیاد که وصفی نیست، یعنی در سیر امراض دیگه به وجود بیاد، مثلا مریضا دلبدی می داشته باشه، استفراغ می داشته باشن، احساس بهتر مثلا سرگیچی می داشته باشن، کسالت و خستگی می داشته باشن، بوی سیگرت سرشان بد می خوره، بعض اوقات امکان داره زردی در چشم به وجود بیاد و مریضا احساس مثلا استفراغات می داشته باشن، شاید قبضیت و ایصالات رو تجربه کنن، درد در مفاصل و در کل کسل و خسته و بی‌اشتیاق است. ولی بعض اوقات در 1% واقعات امکان داره مرض خیلی به شکل سایقوی سیر کنه، حتی خدای نخواسته باعث مرگ در مریض شه. وقتی مرض وارد مرحله حاد شد یا ای که مکمل در ظرف 3 الی 6 ماه از بین میره و یا ای که وارد مرحله مزمن میشه، اگر در نزد یک فرد مارکرهای مشخص ویروسی در خون به مدت بیشتر از 6 ماه مثبت بانه، ای طبیعی است که مرض از مرحله حاد
وارد مرحله مزمن شده و وقتی که مرض وارد مرحله مزمن شده اینا میجا است که جگر در معرض خطر قرار میگیره، امکان داره جگر مریضا به طرف سیروز کبد بره و یا اینکه خدای ناخواسته در نزد کسایی که هپاتیت بی می داشته باشن و سیروز جگر پیش از اینا به وجود آمده خطر تحسس سرطان های جگر پیش از این افراد نسبت به کسایی که زردی سیاه نداره به مراتب افزایش پیدا میکنه. دقیقاً دکتر صاحب، بیشتر کدام افراد در معرض خطر مبتلا به زردی سیاه قرار میگیرن؟ اکثر افراد هستن که اینا باید بسیار محتاط باشن، متوجه باشن و باید حتما واکسین در پیش خود تطبیق کنن. اگرچه قانون عمومی وقایی امراض ای هست که وقت واکسین یک مرض قابل دسترس بود باید برای همه تطبیق شوه، ولی بعض از افراد وجود داره که اینا بیشتر در معرض خطر قرار دارن و باید جدا به این موضوع توجه داشته باشن و حتما باید واکسین در پیش خود تطبیق کنن. اگر یک زوج یا به طور مثال خانم یا شوهر زردی سیام داشته باشه 100% باید کسای دیگه که در خانه با اینا به تماس هستن و اما زوج هر طرفش که مثلا زردی سیاه داره طرف دیگهش باید خودا واکسین کنه، چون اینا در معرض خطر قرار دارن. وقتی که در خانه ما یک فرد زردی سیاه می داشته باشه حتی بعض اوقات امکان داره که از طریق لعاب دهن هم ای به ما انتقال کنه، در صورتی که در دهن ما کدام جرم موجود باشه، در مایع منوی، در افرازات به طور مثال محبل، در افرازات لعاب دهن تثبیت شده که زردی سیاه امکان داره موجود باشه. دکتر صاحب، بیشتر از خون انتقال می کنه؟ بیشتر از خون انتقال میکنه، ولی اگر مثلا فرض میکنیم لعاب دهن یک فرد ملوث با فرد سالم دیگه به تماس آمد و ددان عمو فردی که به طور مثال سالم از کدام خراشیدگی و جرح موجود باشه بازم در حقیقت وایرس به خون به تماس داد، بنابراین باید احتیاط شوه. کسی دیگه که در معرض خطر قرار داره تمام پرسنل صحی هستن، چه دکتر صاحبای دندان است، چه دکتر صاحبای جراحی است، چه کسایی که در بخش نرسینگ کار میکنن، کسایی که در بانکای خون کار میکنن، اینا همش در معرض خطر قرار داره و 100% باید واکسن را پیش خود تطبیق کنن. در علی ازو کسایی که دیالیز میشن، گردایشان فلج است، به ماشین وصل میشن تا اینکه عمو کار را که گرده کردن نمیتونه او را ماشین بکنه، اینا در معرض خطر قرار دارن. کسایی که معتاد هستن، از سرنجای مشترک استفاده میکنن، اینا در معرض خطر قرار داره. کسایی که به طور مثال ادویه سپرس کننده سیستم معافیتی میگیرن، یعنی بعضی از امراض را دارن که باید سیستم معافیتی از یا سرکوب شوه، اینا نیاز هستن که در معرض خطر قرار دارن و باید پیشون واکسن تطبیق شوه. کسایی که شکر می داشته باشن، مشکلات قلبی می داشته باشن، اونایی که هپاتیت سی یا زردی سفید را همزمان دارن، کسایی که ایچ می داشته باشن، اینا همش چون معافیت ضعیف دارن در معرض بیشتر خطر قرار دارن و اگه دیگه واکسن میگیره نمیگیره این افراد را که ما برش اشاره داشتم باید اینا 100% واکسن را پیش خود تطبیق کنن. بسیار خوب دکتر صاحب، در مورد این که بیشتر کدام افراد در معرض خطر قرار داشتن از شما شنیدیم، ولی این که چطور خود ما را در امان نگاه کنیم از این زردی سیاه محافظت داشته باشیم هم بیشتر بشنیم. خب یکی ای است که در مرحله حاد وقتی که یکی از اعضای خانه ما زردی سیاه یا هپاتیت بی می داشته باشه اول باید تثبیت شود این مرض نیست که کدام عرض داشته باشه و به اکثر واقعات به شکل تصادفی در نزد یک فرد تثبیت میشه. مثلا عملیات میشه پیش از این که مورد عملیات و جراحی قرار بگیره ببینی که بر از اینا چک میشه، معاینات وقتی که میشه میبینی که مثلا هپاتیت بی پیشان مثبت است و فرد اصلا خبر نداره، بعضی بیچاره تکان دهنده میباشه میگه ندارم میره چشمای ما خزرت نمیزنه، در حالی که من پیشتر عرض کردم که بعض اوقات امکان داره که مرض تا مرحله بسیار پیشرفته شکل خفیه را به خود سیر کنه و حتی موریانه را تر مثال پیش بره ولی مریض نو در یافته کلینیکی پیش موجود نباشه. در پهلوی از او باید تثبیت شود اگر ما مثلا زردی سیاه نداریم سریعا باید اقدام به واکسین کنیم، ولی اگر پیش ما زردی سیاه موجود هست باید خود مورد تداوی قرار بدیم. پیش از این مریضا بعض مارکرهای مشخص در خون تثبیت میشه که دلالت به فعال بودن ویروس میکنه، یعنی ویروس نشان میده که در حال پیشرفت است و اگر تداوی نشه جگر مریض در معرض خطر قرار داره. پس به این خاطر پیش از اینا دی ان ای ویروس با استفاده از پی سی آر تثبیت میشه. آمار مشخص وجود داره که اگر از اونمو آمار مقدار ویروس در خون بلند دریافت گردید مریض به مدت 6 ماه 12 ماه حتی از اوقات 2 سال دوای ضد ویروسی را باید اخذ کنه تا اینکه ویروس به حالت غیر فعال در بدنش نگاه شود. اگر مثلا ما زردی سیاه نداریم سه خطر وجود داره که در این حالت ها امکان داره ما قرار بگیریم. یک مادر حمل داره و زردی سیاه داره و اینا نوزادی که پیدا میکنه در معرض خطر است، چی باید کنیم که اینمی ویروس از مادر به این نوزاد انتقال نکنه؟ به مجرد که مادر در حملش در 3 ماه آخر رسید باید اول پی سی آر شوه. اگر پی سی آر از اینا بیشتر از 200 هزار اینترنشنال یونیت میباشه بر از این مادر دوا شروع میشه و برش میگه که تو پت نکو
وقتی که بهتر مثال ولادت میکردی به دکتر صاحب معالج برات بگو که من زردی سیاه دارم به خاطر که با مجرد نوزاد پیدا شد باید برازی اول امینوگلوبلین تطبیق شوه و بعد از او دمو روز واکسین میشه در بزرگکش برش واکسین تطبیق میشه به این طریق در حقیقت ما نوزاد گرفتیم مسون ساختیم اگر یک فرد با کسی که زردی سیاه داره مقاربت جنسی میکنه سریعا بعد از مقاربت باید امینوگلوبین برش تطبیق شود بعد از واکسینه بگیره و از این گرفتن واکسین باید بیشتر از 14 روز تیر نشده باشه یعنی از وقتی که مقاربت جنسی نامسون صورت میگیره تا وقت واکسین باید 14 روز بیشتر فاصله نداشته باشه اگر به طور مثال ما یک زردی سیاه دکتر هستیم فرض میکنیم اونجا مریضش افتاده سرنجم کسی که در بخشی کار میکنه به مجرد که مسر سوزن در داخل پشت درو میکنه سوزن خورد در دستش یاله بتاش کلان تشویش برش ایجاد شد این سریعاً باید بره امینوگلوبینینا بگیره بعد از اون واکسینا تطبیق کنه تا اینکه خدای نخواسته از رشد واکسین ویروس در نزد از جلوگیری به عمل بیاد و در آینده ها مشکلات جدی را برش مواجه نسازه یک سوالی که همیشه مطرح میشه و تمام هموطنان ما متاسفانه در مورد از اون تشویش می داشته باشن این است که ما اگر واکسین شدیم این واکسین تا چه وقت ما را میتونه که مسئول بونه یعنی تا چه وقت ما میتونیم در مقابل از این مسئول باشیم آماری که در دنیا وجود داره در 60 الی 90 درصد واقعات واکسینی که ما در سه مرحله تطبیق میکنیم امکان داره که 5 الی 10 سال بدن ما در مقابل از این معافیت کسب کنه و ما مسئول بونیم ولی اگر افراد معافیت ضعیف می داشته باشن سنشان به مراتب به طرم سال بلند است یا ای که این ویروس را در سنین خیلی خردترکی گرفتن باید اونمو میزان آنتی بادی هایی که در خون از اینا در مقابل ویروس رشد کرده سویش تعیین شوه اگر سوی از این پایان می آمده باشه و این آنتی بادی ها نمیتونه که امی طفل را یا هر فرد دیگه را در مقابل از این ویروس مسئول نگه داره باید سریعاً دوز دیگه واکسین برش تطبیق شوه بسیار خوب دکتر صاحب در مورد زردی سیاه که شما هم قبلا اشاره داشتین که زردی سیاه A B D E هست بله. کدام نوعش بیشتر خطرساز هست و خطرناکتر هست خب دو نوع از این ویروس که هست به طرف مزمن شدن میره یعنی هپاتایت ای که هست امکان داره به شکل سایقوی در نزد یک فرد سیر کنه بسیار یک لوحی کلینیکی شدید را فرد تجربه میکنه زردی شدید امکان داره تجربه کنه ولی به طرف مزمن شدن نمیره یا یعنی که مریض صحتیاب میشه یا که خدای نخواسته حیاتش به چالش مواجه می سازد ولی از جمله از این ویروس هایی که ما براتون اشاره کردم که هپاتایت ای و بی و سی و دی و ای و جی بود از بین از اینا دو نوش هست که به طرف مزمن شدن میره یکی عبارت از هپاتایت سی هست و یکی هپاتایت بی هست و امکان داره اینا از حالت حاد به طرف مزمن بره و وقتی که به طرف مزمن شدن رفت مریض باید مورد ارجابی قرار بگیره که آیا اینمی ویروسی که در خونش هست حالت غیر فعال داره یعنی یک حالت ناقل غیر فعال است و یک ناقل فعال است اگر ناقل غیر فعال باشه کدام مداخله ضرورت نداره بر مریض گفته میشه که به طور مثال گرفتن گوشت کم کن فعالیت فیزیکی داشته باش ورزش منظم مراعات کن دوایی که به جگر ضرر میرسونه استفاده نکن و سال یک دفعه پی سی آر تو بکن ولی اگر ویروس به حالت فعال می باشه چی هپاتایت بی می داشته باشه چی هپاتایت سی می داشته باشه یعنی چی ویروس زردی سیاه داره یا زردی سفید بر از اینا سریع ان باید اقدام شوه و دواهای ضد ویروسی شروع شوه تا اینکه خدای نخواسته از رفتن جگر مریض به طرف حالت وخیم سیروز کبد و سرطان های کبد در آینده ها جلوگیری و خودداری به عمل بیاید بسیار خوب خب زنده و سلامت باشین دکتر صاحب سپاس از حضورتان بحث خیلی خوبی داشتیم اگر گفتنی باقی است از شما میشنویم هر فردی که در اعضای خانهشان کدام کس زردی سیاه داره اعضای خانه دیگه که در اینا به تماس هستن مجبور و مکلف هستن که اول یک دفعه یک زردی سیاه خود چک کنن و اگر زردی سیاه پیش از اینا غیر فعال نمی باشه یعنی منفی می باشه تیز کرده واکسینه بگیرن و اگر خدای نخواسته تثبیت میشه که کدام نفر دیگه هم در این عضو خانواده زردی سیاه داره باید سریعا پی سی آر باید شوه اگر غیر فعال بود هیچ اصلا تشویشی به طرز مثال وجود نداره ولی اگر فعال می باشه سریعا اینا به خاطر تداوی باید اقدام کنن و افراد باید خود در این بازی نته که به خاطر من به طرز مثال کسل نیستم بیال نیستم بیشیمن نیستم گردای چشمم زرد نمیزنه به این خاطر من زردی سیاه ندارم بعد اوقات امکان داره داشته باشن ولی اصلا کدام اعراض پیش مریض موجود نباشه دقیقاً نکته خیلی خوب را اشاره کردین سپاس از حضورتان دکتر صاحب خیلی ممنون تشکر خب دوستان عزیز این بود داشته های امروز صبح خورشید همچنان بخش درمان که تقدیمتان کردیم تا برنامه بعد و دیدار بعد که فردا ان شاء الله در خدمت شما عزیزان قرار میگیریم شما رو به خداوند پاک میسپاریم لحظات اوقات خوب و خوش داشته باشین